دوستا و خامای گل سلام. از ما امروز کست پورا روز بارش کرده، بلکه امی پورا افتاد درو بارش نه یه تیم هم کست در 8 بجه پیشین است دیگه. نال منی 15 منیت شاید کست منی 15-20 منیت آوا طریق میشه. ما کست تست این ویدیو رو کوشش کنم که بسیار مختصر باشه. خب منی دیروز نه ویدیو کست ما گفته بودم که افغانا را مطلب مین خاصیت که کلچر یا د گرد از او کسته جور شده او کسته هیرس است. خب او مطلب ابزرویشن از ما است. شما میتونین منیزو قد از اختلاف کنین، لیکن ما منیزو هم گفتم وقتی که مطلب موگی یک خاصیت کسته مرکزی کردار داره و د گرد از او کسته ثقافت یک قوم د گرد از او کسته جور میشه. مطلب شی نیست که هر انسانی که تعلق شده از ثقافت است یا د منیزو معاشره منیزو جامعه است اونا تمام شمو خاصیت‌ها کسته داشته باشه. خب به عنوان مثال امروز کسته ما میخوایم یک دو دانه اوغوره کسته منیزی ویدیو دربارهش ذکر کنم. یک دانش کسته ابزرویشن یک افغان را کسته ما میگم که مطلب اون نشانی ذهنیت را بیدنه که مثلا یتنی که تمام افغانا کسته همزو علی ذهنیت داره که هر کسته منفی والا ذهنیت داشته باشه. بعضیش کسته خوب صحیح ابزرو کنه معاشره را و کوشش نه که بفهمه و صحیح چیزا را کسته مطلب مثبت سبقه را مثبت نتایج کسته اخذ کنه از منی ابزرویشن. خب یک او مثال میدم و یک مثال دیگر میدم از کویته کسته یک تاجری افغان را که از کویته مثال میدم که شما میشناسین شده و او کسته منی برای معاشره از خود خانه برای افغانای از خود مطابق کلیمی که مطلب نام دیگه ما خبر نیم چرا که ما خود از من ذاتی او کسته نمیشناسم و نه درباره کاربارش زیاد خبر هستم. نمایش شندم زیاد نشندم. شما که در کویته هستین شما کسته زیادتر وریفای میتونین که او حقیقت چقدر نزدیک یا غلط چقدر است. به هر حال هر چیز است مطلب مطابق رپورت که اونا دارم میگه او کسته خود 20,000 نفر را کسته من میدان تجارت آورده. یعنی 20 نفری که یک زمان مزدور کار بوده ریڈی و کار میکرده کاربار میکرده اونا را آورده کسته منی کاربار آورده. بعضی از نه کسته خود ازو قدم کامیابتر تاجر کسته جور شده. خب ما کسته تایم شما ضایع نمونم موری طرف اول نه کامنتری کسته. خب نام ازی کسته ریاض علی خټک است. خب ریاض علی خټک است در اندونزیا که رفته بوده و مطابق ابزرویشن خود تو نکیاره اندونزیا که قسکټه ملک شما خبر هستین که یک از کلانترین ملکای مسلمان است، خاص طور پر از لحاظ آبادی کسته و از لحاظ اقتصاد هم کسته بسیار در خوب رهیه و از رگوچر که منی اندونزیا مندن مهاجرای از مندن شما زیادتر شم کسته درباره اندونزیا کسته خبر هستین که یک از بهترین مارکت ها هست. نه صرف از لحاظی که مطلب خوشنمایشی که مطلب چیزان از لحاظی توریسم کسته خاص طور پر بسیار یک مناسب جگه است که مطلب اگر از رگو کسته منی زو بخواه منی زو دوزه میدان کسته تجارت کرد. خب هر حال دیگه او مگه کسته اندونزیا کسته یک از کلانترین مسلم آبادی والا ملک است منی زو، لیکن بازار ازو کسته بازار از نکسته در کنترلی چینی نسل آبادکارا است که این چینی نسل آبادکارا کسته 200 سال پیش که مطلب اونا در اندونزیا آمده. اونا کسته تقریبا پورا مارکت های چیزر کسته بازارای اندونزیا کسته مطلب د دیست از نه است. بازی مگم وقتی که مطلب ما مطابق ابزرویشن خو ما مطلب از یک دنه اندونزیایی کسته مسلمان تاجر کسته ازو پرسان کنم که وجه ازو چیز است. مگه وجه ازو است که فرض مثال اگر تو بوری در دکانی یک دنه تاجری اندونزیایی بوری تو بوری که مطلب او کسته گو سامان نداشته باشه که سامان نداشته باشه بزو مگه یار ما کسته سامان ندارم بز مگه اگر تو صبحش بوری بازم مگه ما سامان ندارم دیگه صبحش بوری بازم مگه ما سامان ندارم مگه یک ما بعد چی بوری بازم مگه ما کسته سامان ندارم. لیکن مقابل ازو مگه اگر تو بوری د دکان یه گودن چینی کسته که تو بوری مگه یار نی سامان او اگر او سامان نداشت ایتر نمگه که ما ندارم مگه یار یک است اوت اف استاک است ما کسته متبادل شی کسته اینی چیز است ای تو خوشت ما کسته اینی چیزا رو بگیری باز مگه اگر تو فرض مثال کسته و دیوم مگه تو که منی دکانی چینی که مایی ومزالم شی که تو بخدو که برای زو احسان کده امو قز مطب تو قد اخلاق قد
au tawala kasta qat bartauna misli ازی است که مثلا تو گودن حساب کنو که سلیبریتی باشی یا فر مثال یک گودن اعزازی مهمان باشی که تو آماده باشی اون قسمت تب چیزی تر من خب به هر حال دیگه بزوم که است اگر او سامان او نداشت تو مطلب صبح که د دکان بری تو نه که او سامان گا آماده مطلب اول خو ترسته که مگه اونا کوشش نکی نه صرف خود تو قد رفتار شي مطلب خوب ویلکامینگ کس رفتار داره دوم که اگر یگو سامان نداشت رو متبادل شي نشان میده اگر متبادل شي نداشت صبحش که تو بوری گاو کس برای سامان را برای اویلیبل کده یعنی مسئله است که وقتی میگه تو قد زنا که تجارت نی تو مو فهمی که اگر ما پیش امزی آدم که مایم امین مسئله از مرکز حل نه مگمزو خاطر اونا کس بازارا را گرفتن نسبتی رویه تجاری که مسلمان اندونیشیایی است که مطلب اگر تو دو دکان چې بوری کې مګر مانی سامان ندارم بس صبحشم بوری دیگه صبحشم بوری مطلب جواب شي چینج دیگه مطلب کاستمر او قص رویش طرف از او کستنی است خب یعنی یک از مثال بود که ما می‌خواستم از خودی پست خوانده کسته شما بگم چرکی مطلب ما گفتم اینترنشنال کی ورژنی از ما باید مطلب ورژنی کهانی استوری کسته ما د ورژن از خود خو بگم اینترنشنال بیل ما کسته مو ترکیب بیان کده مطلب قریب هم زو کسته بگم خب دومنه چیز را که ما تو کدم د نظر از من 9 جنوری 2025 شاید کسته اگر ما د یاد مونده باشه شما میشناسین یک دنه صحافی است از کویته دیگه حالی کیمره د گردوش شما زیاتی جای کسته وش کردن که مور کیمره نه بعض اوقات کسته خلاف ازرم بعض اوقات اترم مطلب بیانا کده یا فر مثال اترم استوریا کده که مطلب اون نگاتیو کوشش کده نگاتیو امپرشن د باری ازره بیده او نام از است جمال ترکی و شاید شما کسته تمامی شما بشناسین خاص طور پر منی سوشل میڈیا کسته زیاتر چیزا منه دیگه او کسته یک دنه ویدیو از ما تو کردم در نظر از ما که اون 9 جنوری کسته ور پست کرد شاید 9 جنوری میم سال بود دیگه منی از او کسته اون نشان میده که او د اسکول رفته د سندیمان اسکول رفته شما زیاتر شما شاید کسته سندیمان اسکول کسته بشناسین د غولی شاری کویته است دیگه منی سندیمان اسکول کی رفته دیگه او کسته منی ویدیوش کسته نشوم د خود چسته یک اوغان دیگه است که او کسته ور د نام آجی عبیدالله کسته ور انترودیوس منه بزور تو کنه که مطلب دیوالار کسته چپکه دا اونج درو مزورام کار نه خودون چم کسته اخته دیگه او کسته بزونجی پرنسپلی از اسکول هم است باز مطلب پرنسپل اسکول است بزو پرنسپل اسکول کسته قداجی عبیدالله اردوشی مطلب کسته امزی علی چه زمانه مگه تو خینی پرنسپل اسکول است مای پرنسپل اسکول ما قد از یک اگریمنت دارم ای گبی خود زو آجی عبیدالله است مگه ما قد پرنسپل اسکول کسته یک اگریمنت کدام که مطلب ما یعنی کنسترکشنی که مطلب ما درامونی از اسکول منم ای کسته از ذاتی پیسې از ما است ما قد پرنسپل کسته یک اگریمنت دارم که مثلا کسته خاندو طرف است تو باشه مطلب کسته که تو بچار پڑھاونی تو کنو لیکن هر سهولیاتی که تو ضرورت داره چاہے کہ مثلا کمپیوٹر لیب باشه یا فر مثال وردی اسٹوڈنٹ باشه یا هر چیز که مطلب ضرورت باشه مطابق گبی خود زومگه چاہے کہ د معیار پاکستان باشه چاہے کہ د معیار یورپ باشه مطلب هر معیار که تو برایشی جورنی هر وسایل که تو د کار مشه ما کس بر اسکول فراهم منم شرطی است که مطلب تو معیار تعلیم رکست که د گردو استی است مثلا تعلیم والا ایسه تو بگر و وسایل والا چیزی شرکت ما میگم مطلب اگر تو کنی یک اوغانه دیگه مطابق چیزه کسته یگوی رویه است که ماهر کسته د اینجی دمنی امریکا کسته منی امریکا وش کدو نه فر مثال تو د امی کالج د یک مطلب د علاقه زمو کسته کالج است یک یونیورسیتی است عالی د کالج کسته امیم سال مردما کسته تقریبا 1.3 میلیون یا 1.1 میلیون ما از منیم زی کسته تو چیزا نمیتن صرف برای یعنی مثال کسته اونا بچار اسکالرشپ دادن خو یالی او اسکالرشپ کسته چیز است حتی که منی زونای که اسکالرشپ دادنی والا است منیز نه کسته پاکستانی هم است منیز نه کسته خاندان است که از انډیا هم است خاندان است که عرب هم است ایتنی که مطلب خالی انگریز باشه دیگه اونا مطلب یک چطور منه
که مثلا خدا نکنه مثلا منی از مو کی خاندانا کی گو فوتگی کی موشه باز مردما کسته شاو جنبه میگره مطلب کسته زیارت میگره دنامی ایکی خو یا بابی خو یا گو رشته دار کسته یا کسته مثلا سیوم میگره یا مثلا چیلوم میگره یا که فر مثال کسته قرآن خانی میگره خلاصه کسته مو کسته نظر و نیاز من یا فر مثال مو خلاصه گو کارمونی که برای خوشی ارواح کسته نه نظر و نیاز مطلب خرچه مونی بس این چی کسته رواجی است که مثلا کستم یار ما تو گو کسه که خدا خسته فوتی کرده تو مثلا کسته اور خوش داشتی تو د نام زو کسته یک اسکالرشیپ بشونی مطلب زیاد نه بعض اوقات مردمان کسته $500 برای گو بعض اوقات کسته 1000 است بعضی 1500 است بعضی کسته 2000 است دیگه این میقدر ریزه اماونت کسته مطابق این ریزه اماونت است چر که بعض مردمان کسته 500 یک روز کار نه و مثال مطلب که مطلب عام چیزا کسته بعض مردمان کسته که اونایی که بیزنس نه اونا خوب زیاد چیزا نه ما خالی قبر میزنم دیگه مطلب قص کټای اماونت نیه مطلب خاندانا کسته تمامیش کسته فورد میتنه دیگه مطلب تو خونو مجموعه امزو که مطلب اونا برای استودنتا که ناوس نه اونا تقریبا 1.3 میلیون کسته مطلب کټه شهر نیه شهر از مو کسته تقریبا 40,000-45,000 آبادی نفر بیله کسته آبادی داره دیگه حال خو کویټه خالی از رگونگو مو 5 لگ آبادی داره پس نه صرف کسته اور ما خالی یک ایسیش میگم الان برای چیزی از مو کسته یونیورسیتی از مو یک خاندان کسته پوره یک استادیوم کسته جور کرده یک استادیوم جور کرده بال کرده دن دیگه اونا کسته مثلا این طرسته که مردما بسیار کټه یک کلان حصے چیزر کسته جور نه زیاتر یونیورسیتی کی پیسه کی درس پیسه مردما است که می در مردم خیال که از حکومت است یک استودنت آفیس می در او خز عام مشه لیکن از او زیاد مردم علامو ترکست پیسه می خاص طور پر مردمایی که سرمایه‌دار است دیگه الان که یونیورسیتی و کالجا فول کلو فیس میگیره امی تریدیشن که است منی ازره بدقسمتی که است نیست بدقسمتی این است که مو ازرگو که دونجی اسکولا که است یا کالجا که است یا که یونیورسیتی که است چای که مطلب سرکاری باشه چای که پرایویت باشه مو فیس میده دیگه باز مو اضافی کسته هیچ پریشی گو کنتریبیوشن کسته نداره دیگه اگر فر مثال مو تریدیشنی که مثلا د اینجا است مردما بگیار ما مثلا کسته گو چیز ما فوت کرده ما د بدلیزی کسته استودنتار اسکالرشیپ میدم یا ما چیزا میدم یا ما برای لایبرری سکول خدمت یا ما بله کامپیوتر شمون یا ما بله لیب روم شمون یا ما بله پلی گراوند شمون یا ما بله بیلدینگ کسته مون برای آوی زی کسته گو کار مونم خلاصه کسته هر سهولت هر چیزی که تو برای سکولای خو برای چیزی خبدی اون یک خوب کلان کنتریبیوشن است خاص طور پر اسکالرشیپ کسته ما بسیار انکریج نم که اگر مطلب مردما کسته بیده مو کسته خالی ز تو نیار گو اداره کسته بالشونه بیده نه مطلب هر خاندان میتونه کسته بیده نال فر مثال گو 10000 15,000 20,000 پیخو شاید د نظر زما گو کټه ایماند برای خاندانانه باشه نال ته شاوی جمعه کی تو برای گو مرحوم خو بگری شاید 40-50,000 خرچونه یا ما خبر نیم دیگه ایمان شده ایت ما کسته چند است خو مور تو خو 40-50,000 کټه ایمان اگر تو بی یک چند نه استودنت کسته نه تو مطلب تعلیمی اخراجات شرکت برداشت میتونه مطلب فیسای شرکت تو کم سے کم کاور میتونه و مطلب انکریجمنت میشه برای استودنت خو ما مطلب منیزی که تعریف افغانار مقدم خب نه صرف کسته و عجیب ایدلا کسته و د زبان خود چم گفت ما گفت میاری خو بسیار گوه که مطلب تو موری پرنسپل یک اسکول موری تو قچی اگریمنت نه سرکاری اسکول پرنسپل شي تک دن تاجری تو قد زو موری میار ما منیز قدسته اگریمنت دارم ذاتی تو مطلب برای تعلیم اولتای تلاش کو کوشش کو هر چیز کی تو ضرورت داری هر لیول هر معیار د سینیخ می ما تیار هستم منی کیمرا مگر روی مردم کسته مگر ما تیارم که ما مطلب هر چیز استور کاور کنم یعنی چیز ما مطلب تقریبا منی ازره کسته اوش نکردم دیگه تو خو مطلب بشک وانا مثلا شاید منی یک گلوک چیزا کرپشن مونه منی چیزا کرپشن مونه منی مزم کرپشن نه منی یک گلوک چیزای دیگه منی کاربران کرپشن نه لیکن بعض اوقات تر غنا مسته که مطلب برای معاشره خواخن خوبین خب باقی او کسته عجیب ایدلا کسته گفت ما کسته سه دنه کسته کټه کسته دکانا درو ما مطلب زین از خود درو مگم شاید زین کسته نمانده او تر کسته شاید ما نمایش کسته سپیش چیزش نه یک شی د نظر از ما کسته داوود شاپینگ مال کسته هارون یک کسته خود داوود شاپینگ مال خلاصه کسته سه دنه کسته شاپینگ مالار مگه
ما کسته علی در ذهن ما کسته درو نمایز منی ذهن درو سلیپ من ما میتونم نمایش لکای کنم که گر دوستا کسته اینترستید کسته بنش باشه لیکن سه دنا تا نماست که شاید کسته شما میشناسین یک دنه شما د ذهن ما که داوود شاپینگ است شاپینگ سنتر است علاوه از کسته دو دنه دیگه هم کسته اینم زیال است یک دنه خالص ما صفای نامش کسته صفا شاپینگ مال است یک دنه شاپینگ سنتر است یک دنه دیگه هم زیال کسته در هارون است یا گو چیز کسته کلوز تو امزی است. خب به هر حال دیگه اوم ما کسته تقریبا 20,000 نفر کسته ما کسته اوتر آدما بوده که یک زمان یا ریڈی میچلاندن یا کسته مزدوری میکردن دیگه ما اونار کسته آوردم اونا کسته شاگردی کردن از دیر دیست از ما کسته شاگردی یاد گرفتن و اونا کسته امروز تاجر جوشتن بعضی ایش کسته کاربراش هم کسته از ما کده کلانتر آفیس ش از ما کده کلانتر است و از ما کده کسته زیادتر بهتر کسته زندگی نه. خب برای از ما کسته کافی انسپایرینگ بود. خود دوستا کسته از ما در رو طریق میشه ما دیگه تایم شما کسته زاین منم کوشش که ویدیو کسته مختصر باشه. خب شما اگر این طرح گو مثلا شما گرد برد از خودتون میگن که در نظر شما میتونه راهگشا باشه برای ینگ جنریشن مو باشه برای آزرگویم باشه و حتی از من معاشری خود آزره ما خوشحال میشم اگر شما کسته دزمه بیرسنین و امیتر در هر ویدیو که اگر شما گو سوال دارین یا گو کنسرن دارین یا مطلب گو ایدیا دارین گو تجویز دارین قد از ما کسته پیش کنیم ما کسته خوشحال میشم. ما تا هنوز کسته انتظار ما دو ویدیو دادیم که مطلب یک دنیشی رو گفتیم که آیا آزره میتونه از خود روپی کسته جور کنه قومی روپی کسته جور کنه مطلب ما توالی گو تر زیادتر چیزا کسته وش نکدم زیادتر تر سیریس ولا کسته تجاویز یا سیریس چیزی همکاری کسته وش نکدم و همی تر کسته درباره ما کسته گفتم که مو گو قومی کوزلی کانسپت شد که ما دادم که او کسته بهتن فند کنه یک دنه چیزر کسته یک کمپانی ها کسته برای اکوایر کدوشی دیگه و مثلا مریضم کسته ما گو سیریس تجاویز کسته تا هنوز کسته وش نکدم دیگه شاید د دوستا کسته نرسته ما انتظار نم تا هنوز کسته د قوما کسته نرسیده ویدیوز ما کسته ریچی کسته بسیار محدوده یک عموم کسته چیزا من شاید تو آدمای آزرگویی که واقعا نزروخ شگو کار است یا کارآمد هستن ذهن چی هستن نزروخ هستن یا قومایی که میتونن ضروری قزمه همکاری کنه منی همکاری کنه چیزا کن شاید دزونه کسته نرسیده دیگه همز خاطر ما شما درخواستم که شیر کن نارمالی ما کسته درخواست نمونم شیر کن اگر کم از کم ویدیو از مر شیر کن اگر امو دیگهش نمون کم از کم مدود نر شیر کن اگر شیرم نمونین کم از کم خیال چه رایدیه شرکت دیسکس کن دمانی میفیلای خو توخ کن مطلب اگر گو تجاویز ما دزما اگر رسندین ما کسته خوشحالم شما یک جهان تشکر.